درود و شادباش فراوان خدمت دوستان عزیزم. امیدوارم هر جا که هستید حالتون عالی باشه. امشب اومدیم با هم دیگه سری به ساختمون الف ابتدای ورودی مالی‌آباد بزنیم که یکی از برج‌های مدرن و لوکس این منطقه هست که جلوتر می‌بینید. این ساختمون یه سالن سینما با تجهیزات پیشرفته صوتی تصویری داره که اکثر مواقع هم شلوغ هست و مردم برای تماشای فیلم‌های جدید و پرطرفدار به اینجا میان. و علاوه بر اون یه کافه خیلی خفن هم داره که پاتوق این روزای جوونا هست. سورپرایزی که براتون آخر این ویدیو دارم و ازتون میخوام که تا آخر این ویدیو رو ببینید اینه که یه فروشگاه لوازم التحریر و یه کتاب فروشی خیلی زیبا هم طبقه سوم این ساختمون هست که چیزهای خیلی کیوت و لوکسی داره که مطمئنم عاشقش میشید. پس تا آخر این ویدیو با من همراه باش تا سورپرایز ویدیو رو از دست ندید. دوستان ممنون میشم به خاطر حمایت و انرژی دادن به من. کانالم رو سابسکرایب و لایک کنید تا ویدیوهای بعدی و جذابم رو از دست ندید. این بار
جیبم نمیدم فروشنده کیه؟ تو همون پیش
امیدوارم از دیدن ویدیو لذت کافی رو برده باشید. خوشحال میشم که نظر و پیشنهاداتتون رو در قالب کامنت با ما در میون بذارید. تا ویدیو بعدی، خدا یار و نگهدارتون.